سلام بچه، حالتون چطوره؟ من محمد هستم. امروز میخوایم بریم سراغ یه آموزش خیلی باحال در مورد ویندوز 11 که فکر کنم به درد همتون بخوره. اگه شما ویندوز 11 رو نصب کردید و پشیمون شدید از این کار، من بهتون یه راه پیشنهاد میدم که شما میتونید بدون حذف حتی کوچکترین اطلاعاتی از سیستمتون برگردید به ویندوز 10. پس اگه این ویدیو رو هنوز لایک نکردید حتما ویدیو رو لایک کنید، سابسکرایب به کانالم یادتون نره. بریم سراغ ویدیو. خب اینو بهتون بگم که برای برگشتن به ویندوز 10 شما حد اکثر 10 روز فرصت دارید. اگه تو این 10 روز خواستید برگردید، میتونید بدون بکاپ گرفتن از اطلاعاتتون برگردید به ویندوز 10 بدون اینکه اطلاعاتتون پاک بشه. ولی وقتی که شما بیشتر از 10 روز توی ویندوز 11 بودید و خواستید برگردید، ممکنه که بعضی از اطلاعاتتون پاک بشه یا کلا درایو سی پاک بشه. برای این کارم کافیه که وارد استارت بشیم و بعدش بخش ستینگ، بعد از اون باید وارد قسمت ویندوز آپدیت بشیم و قسمت ادوانس آپشن و میایم پایین‌تر قسمت ریکاوری. اینجا ما چند تا گزینه داریم. با بقیه‌اش کاری نداریم، فقط با قسمت گو بک کار داریم. قسمت گو بک توی دیسکریپشنش نوشته که اگه نمیخواید با این ورژن کار کنید میتونید برگردید به ویندوز 10. خب من الان واردش میشم. وقتی که واردش بشید چند تا آپشن بهتون میده. اگه از ویندوز اورجینال استفاده میکنید بهتون یه نظرسنجی میده که بهتون میگه چرا دوست داشتید از ویندوز 11 برگردید به ویندوز 10 چرا ویندوز 11 خوشتون نیومده. بهتره که اون نظرسنجی رو پر کنید، چون ممکنه که آپدیت های بعدی به ویندوز 11 اضافه بشه و شما دوست داشته باشید دوباره به ویندوز 11 برگردید. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. و این رو هم بهتون بگم که تا چند ماه آینده، فکر کنم تا 1 یا 2 ماه آینده، شما میتونید برنامه‌های اندروید رو هم روی سیستم عامل ویندوز نصب کنید، مثل برنامه‌های مثل اینستاگرام، تلگرام یا حتی واتس. البته تلگرام نسخه ویندوز داره، ولی خب اینستاگرام نسخهش تحت وبه و شما نمیتونید مثلا استوری بذارید. خب من وارد شدم، اینجا چند تا آپشن من داده، چون ویندوزم اورجینال بود باید حتما یه چیزی انتخاب کنم. اینجا الان مثلا من گزینه اول انتخاب کردم، نوشتم که برنامه‌هایی که من داشتم روی ویندوز 11 کار نمی‌کنه. بعدش نکست رو میزنم. اگه شما گزینه چک فور آپدیت رو بزنید برمیگرده به قسمت ستینگ و قسمت آپدیت و آپدیت رو چک میکنه و اگه آپدیت داشته باشین یه مشکلی رو رفع کنه. ولی چون ما میخوایم برگردیم به ویندوز 10، گزینه نو تانکس رو میزنیم. و اینجا من گفته که وقتی که شما ویندوز 10 رو نصب کنید ممکنه که برنامه‌هاتون پاک بشه و مجبور بشید دوباره برنامه‌هاتون رو نصب کنید. بهتره که قبل از اینکه این کار انجام بدید برید توی قسمت بکاپ ویندوز و یه بکاپ از ویندوزتون بگیرید. بعدش گزینه نکست رو میزنید و بعد دوباره گزینه نکست و در مرحله آخر گزینه گو بک تو ویندوز 10 رو میزنید. خب من فعلا نمیخوام برگردم ویندوز 10، ولی وقتی که شما این گزینه رو میزنید چند بار سیستمتون ریستارت میشه و یه صفحه رو براتون میاد و مثلا میگه که داره ستینگتون رو برمیگردونه و هماهنگ میکنه با ویندوز 10 و ممکنه بعد از 2 یا 3 ساعت شما ویندوز 10 رو بتونید راحت کار کنید. دیگه خبری هم از ویندوز 11 نیست. خب من کنسل میکنم. خب خیلی ممنونم که تا اینجا ویدیو من همراه بودید. اگه سوالی در مورد ویندوز 11 و ویندوز 10 داشتید یا سایر ویندوز ها داشتید حتما توی کامنت ها برام بنویسید. برای مورد از منم کافیه که دکمه سابسکرایب کانال فشار بدید، زنگوله کنارش هم روشن کنید تا از ویدیوهای جدید من با خبر بشید. آیدی اینستا و تلگرام هم این بالا میاد و اگه دوست داشتید اونجا هم نگاه کنید. بریم سراغ کامنت ها. خیلی ممنونم که کامنت گذاشتید. اگه دوست داشتید کامنتاتون رو توی ویدیوها نشون بدم حتما توی کامنت ها نظراتتون رو در مورد ویدیوهایی که میذارم بنویسید، یا اگه دوست داشتید آموزشی براتون بذارم یا گیم پلی براتون بذارم حتما توی کامنت ها برام بنویسید. تا ویدیو بعدی و آموزش بعدی یا شاید گیم پلی بعدی، خدا نگهدار.